سلام دوستان، امروز قصد داریم به چند چالش اساسی در خصوص تعمیر و نگهداری فیلترهای شنی با هم صحبت بکنیم. ببینید چند عامل مهم وجود داره که اگر ما به اونها دقت نکنیم و اونها رو رعایت نکنیم باعث میشه بدنه فیلترهای ما آسیب ببینه. با سلام، رایج‌ترین مشکلی که برای فیلترهای شنی به وجود میاد ترک خوردن بدنه فیلتره. این مشکل عموما ناشی از دمای بالای آب ورودی به فیلتر ماست. باید دقت داشته باشیم که جاهایی که دمای آب بالاتره مثل جکوزی ها پیشنهاد میشه که از فیلتر فایبر گلاس استفاده کنیم. بهتر، این گزینه بهتری هست. یا اگر میخوام از فیلتر پلی اتیلن استفاده کنیم حتما کنترل دقیق روی ترموستات و شیر برقی داشته باشیم که دمای آب ورودی از حد مجاز که اون 40 درجه هست بالاتر نره. دقیقاً. ببینید این هم به علت ساختار خاص این دو بدنه فیلتر هستش. فیلترهای پلی اتیلن خب قالب تزریق پلاستیک هستن، عمدتاً یک درز سرتاسری رو دارن که اگر دمای آب جکوزی به هر دلیلی بالای 40 درجه بره یا پمپ پشت فیلتر به درستی سایز نشده باشه، پمپ هد بالایی باشه، فشار روی فیلتر فشار زیادی باشه، بعد یه مدت احتمال خیلی زیاد از این درز شروع میکنن به نشتی دادن، کار ما رو سخت میکنن. حتما باید فیلتر رو عوض کنیم یا اینکه حالا اگر اون فیلتر رو بهش دسترسی نداشته باشیم باید یه برند دیگر رو استفاده بکنیم که خب ما رو توی حتی بحث لوله کشی هم دچار مشکل میکنه. پس میتونیم که از فیلترهای فایبر گلاس توی این موارد ما استفاده بکنیم. دومین مشکلی که برای فیلترهای شنی به وجود میاد آسیب دیدن شیر فیلتر ماست. این مشکل هم عموما ناشی از تغییر وضعیت شیر فیلتر بدون توجه به این نکته است که حتما باید قبلش پمپ رو خاموش کنیم. پس توجه داشته باشیم قبل از هر تغییر وضعیتی مثل بکواش حتما پمپ رو خاموش کنیم، بعد وضعیت شیر رو تغییر بدیم، بعد از اون مجدد پمپ رو روشن کنیم که شیر فیلتر ما آسیب نبینه. بله، و یک نکته مهم دیگه که عمدتاً بهش کمتر توجه میکنیم بحث شکستگی نازل‌های داخل فیلتر هستش. ببین عمدتاً توی پورت بکواش بعضی موقع مشاهده میکنیم که سیلیس داره خارج میشه از پورت بکواش یا سیلیس داره برمیگرده توی نازل‌های دهش استخر. چه اتفاقی افتاده؟ خب قاعدتاً نازل‌های فیلتر ما شکسته و عمدتاً دلیلش هم این هستش که دوستان وقتی میخوان سیلیس ها رو، کیسه های شن رو داخل فیلتر بریزن باید به آرامی این کار رو انجام بدن که خب این نازل ها آسیب نبینه، به خصوص اون نازل هایی که کف هستن و اولین کیسه‌ای که داریم ما میریزیم اگه خیلی سریع ریخته بشه خب احتمال داره این نازل ها آسیب ببینن و نازل ها بشکنه و بعد اینکه ما کل سیلیس رو داخل فیلتر ریختیم اگر بخوایم این نازل ها رو تعمیر بکنیم کار بسیار سختی هستش. خب امیدوارم که این مطالب برای شما مفید واقع شده باشه. با تشکر از همراهی شما دوستان عزیز میرآباریان. مرسی از توجه شما دوستان عزیز. رایج‌ترین مشکلی که برای فیلترهای شنی به وجود میاد ترک خوردن یا کلا ترکیدگی بدنه فیلترهای شنی. به خصوص ما جایی که دمای ترکیدگی میگیره دیگه. ترکیدگی از این درس شروع میکنم به نشتی آب دادن، نشتی آب دادن. اگر ما این خب امیدوارم که این مطالب براتون مفید بود. امیدوار هستم امیدوارم که این مطالب براتون مفید واقع شده باشه. شد آخرش.